Welcome to Syria. وما أدري لما خد يابا. عجب سوالی داره شبای الپو حلب. آسانسور هتل هم ایرانی اصفهانی. انشالله که منو میرسونه بالا. متاسفانه خبرهای خوبی از غرب سوریه به گوش نمیرسه. کارخونه صابون‌های معروف حلب یکی بوی از صابون و تاریخ اینجا میاد که میخوای همین رو بری همون کنی. رسیدم به شهر حلب، یکی از مهمترین شهرهای سوریه. تا قبل از جنگ بزرگترین شهر سوریه بود، پرجمعیت‌ترین شهرش بود، یعنی یکی از قدیمی‌ترین و کهن‌ترین شهرهای خاورمیانه حساب میشه. شهری که هزاران سال قدمت داره و موقعیت خیلی مهمی همیشه داشته و نقطه اتصالی بوده برای غرب و شرق. توی کاروانسرای الوزیر دارم قدم میزنم، یکی از کاروانسراهای مهم این شهر که تو دوران اتومن ساخته شده و تاجرها وقتی از اینجا رد می‌شدن اینجا سکونت می‌کردن توی این اتاقای بالا و اتاقای پایین هم به عنوان انباری برای نگهداری محصولاتشون استفاده می‌کردن. حلب پایتخت تجاری سوریه هست، جایی که اکثر صنایع و کارخانه‌ها و تولیدی‌های کشور اونجا بودن و شهریه که بیشترین تخریب رو توی جنگ سوریه داشته که بیشترین ضرر روی صنعت و تجارت سوریه هم به خاطر درگیری‌های این شهر به وجود اومده. از این کاروانسراها توی سوریه زیاد پیدا میشه، توی دمشق، توی حلب و شهرهای دیگه. این کاروانسرا به خاطر ورودی و دکور قشنگی که روی دروازه ورودیش داره جزو کاروانسراهای معروف و شناخته شده است. روبروی قلعه حلب هستم. حلب یکی از توریست‌ترین شهرهای خاورمیانه بود قبل از جنگ سوریه. این جایی که پشت سر من می‌بینین یک عکس بسیار بزرگ از بشار اسد اینجا بود تا 2-3 ماه پیش اگه می‌اومدین و الان تازه مردم سوریه این امکانو دارن که با این قلعه بدون عکس بشار اسد عکس بگیرن. این قلعه رو توی دوران جنگ سوریه ارتش سوریه به عنوان مقر نظامی استفاده می‌کرد، به خاطر همین آسیبی تو جنگ ندیده، ولی خب از اینجا کلی بمبارون می‌کردن شهر رو و همین روبروی قلعه یکی از ساختمان‌هایی که می‌بینید هنوز خرابیش برجاست. Welcome to Syria. Thank you. منين جنابي؟ وين اسمه؟ یوشی. ويلي انا وفوق النخيل فوقي يابا فوق النخيل فوق وما ادري لما خد يابا این یکی از نمادهای انقلاب سوریه هستش، از دروازه‌بان‌های سابق سوریه است اگه اشتباه نکنم، که خیلی توی جنگ فعالیت میکرد و آخر سر هم شهید شد و برای همین عکسش نمادی از این انقلاب شده و یک شعر معروفی هم هستش که براتون میذارم. وقتی که شهید شد و وقتی که بعد از سقوط بشار اسد یه شعری براش خوندن که ببین بالاخره موفق شدیم. يا ابو تراب الطيب يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب حتى نارك جنة حتى نارك جنة. تمام این ساختمانایی که می‌بینین، این خونه‌ها و اون دیوارا اینا همه بازسازی شده و همشون کاملا تخریب شده بودن. اینم بازار حلب که الان بسته است. Is this too close because of Ramadan or because it's generally not reopened? Yeah, both of the reasons. توی بازار قدیم حلب هستم. این بازار به عنوان بلندترین بازار در جهان شناخته میشه. 90% این بازار توی جنگ بمباران شده به خاطر اینکه اینجا سنگر اصلی هیئت تحریر شام بود که با دولت اصلی سوریه اینجا درگیری‌های خیلی سختی داشتن و نظامیان دولت سوریه از قلعه حلب اینجا رو کلی بمبارون می‌کردن
یه قسمتایش رو سعی کردن تو این یک سال اخیر بازسازی بکنن. یه قسمتایش یه سری مغازه‌هاش بازه، ولی خب خیلی از مغازه هم دیگه خالی هستن. خیلی‌ها براشون سود نداره مغازه رو باز کنن و خیلی از مغازه‌ها هم کلا مجبور شدن اینجا فرار کنن و دیگه اینجا نیستن. الان توی یه قسمتی از بازار هستم که کلی مغازه و اینا داره که بازن، ولی قبلش جایی که رد می‌شدم همه خالی بودن. کل قسمت قدیمی شهر حلب، بازار قدیمیش، قلعه حلب، مسجدش و همه این مجموعه جزء میراث فرهنگی یونسکو هستن. The laurel soup is very similar to the musical instrument. So the much older it is, the much is better and more expensive. So this one is 8 years old, and it has so much oil. So it's the most expensive one. It's 60,000. I feel like I'm doing a commercial for laurel soup. Like $6, and then this one's This one is only is very young. It's 4 years old. He's saying that the laurel soup is much better than the shampoo, the chemical shampoo. The chemical shampoo caused like hair is falling, and this one is better than the shampoo. کل بازار گوشه کنارش پر از کاروانسرای قدیمیه. خب اینجا بازار خیلی بلند بالایی بوده، مسافت طولانی و کلی تاجرها و آدم مختلف اینجا رد می شدن و نیاز به این کاروانسراهای زیاد وجود داشته. اونی که ولی قبل دیدیم کاروانسرای وزیر بزرگترینشون هست. خیلی از این خرابی‌ها هم که می‌بینیم فقط به خاطر جنگ نیست، به خاطر زلزله‌ای که 2022 اومد و کلی خرابی بر خرابی‌های شمال سوریه اضافه کرد. دروازه آنتاکیا یکی از مهمترین دروازه‌های بازاره. تمام شهرهای قدیمی سوریه، دمشق، حلب، اینا همشون 7 تا در اصلی دارن که به شهر قدیمی میشه از اونا وارد شد. شکران. پشت سر منم مسجد معروف امیده توی حلب که دارن بازسازیش میکنن و امکان رفتن به داخلش متاسفانه نیست. شبه و توی حلب دنبال کباب آلوالو غذای معروف اینجاست. غذا توی سوریه فوق‌العاده است، واقعا عالیه. یعنی ایران و لبنان و سوریه این سه تا کشور واقعا یکی از بهترین غذاها و آشپزخونه‌ها رو دارن توی دنیا. هر چی اینجا خوردم تا الان فوق‌العاده بوده. یعنی یه شاورمای معمولی هم که میخوری از یه شاورمای خیلی خوبی که جای دیگه خوردی خیلی بهتره. شهر خیلی تاریکه. کلا سوریه مشکل خیلی بزرگ با برق داره، کمبود برق، هم دمشق هم همه شهرها. اکثر خونه‌ها و هتل‌ها با جنراتور برق تولید میکنن، واسه همین اکثر خیابون‌ها و کوچه‌ها خیلی تاریکه. بریم ببینیم کباب چری کباب آلبالویی کجا پیدا می‌کنیم.
به عین ایران آب میوه فروشی تازه. من هیچ وقت نفهمیدم که چرا این آب میوه فروشی ها توی اروپا پیدا نمیشن. حلبی‌ها توی سوریه خیلی معروفن به اینکه خیلی شوخن و شوخی‌های خیلی منحصر فرد خودشونو دارن. اینجا این جورابه نوشته You are beautiful انت همار. خدا رو شکر که 4 کلاس عربی رو هممون داشتیم توی مدرسه. باشد که اروپایی گول بخورم. عجب حس و حالی داره شبای آلپو. حلب هیچ وقت فکر نمی‌کردم که بیام سوریه بود تو خیابونای حلب راه برم و کافه و بار و رستوران و مغازه و یه سری چیزا رو واقعا باید با پای خودت بیای و با چشم خودت ببینی، تجربه کنی تا بفهمی. خیلی حس عجیبیه و اصلا جوی که توقعشو نداشتم. توی روز توی شهر و بازار قدیمی و اینا خب جو و تیپ آدم ها کلا یه جور دیگه بودن. همه محجبه بودن. فکر کنم تنها کسی که حجاب نداشت امروز تو قسمت شهر من بودم. الان همه خانوما توی کافه ها بی حجاب. کلی کافه و رستوران های شیک و شهر زنده و مغازه ها باز و ماه رمضان هم که هست و بسیار عالی. جای همشون خالی. اگه البته دوست می داشتین توی حلب باشین یا نه. من که واقعا دارم لذت میبرم از این تجربه. بریم بگین توی کامنت ها که آیا دوست می داشتید اینجا باشین یا ترجیح میدین همینجوری از یوتیوب حلب رو ببینین. کلیسای ظاهرا ارمنی در مرکز حلب. خب اینجا مثل اینکه بهترین چری کبابو داره. بریم ببینیم. اسم رستورانم کوردوباست به یاد اسپانیا و خونه. خب این که زده ها زد بهمون میگه کباب نخوریم. هتل آلپو پلس توی حلب هم استخر داره هم فیتنس روم. من دیگه این همه هتل رفتم و اینا یک فیتنس و یک جیمایی دیدم که قشنگ تاریخیه ولی اینو دیگه تا حالا ندیده بودم. عالیه. اینو باید به تینا مربیم نشون بدم که فردا صبح با هم اینجا ورزش کنیم. عالی. بوی خیلی جذابی هم میاد که نمیتونم اونو دیگه براتون پخشش کنم. دستگاه یه بایسیکل هم اینجا داره با خدایش خیلی تکمیله. آسانسور هتل هم ایرانی اصفهانی. کاسپاریان. ایشالله که ما رو میرسونه بالا. صبح روز 9 مارچ توی حلب متاسفانه خبرهای خوبی از غرب سوریه به گوش نمیرسه. حمله ها و درگیری ها شدید بوده. کشتار شدیدی بوده انجام شده از طرف نظامیان دولت موقت. میگن که گروه آدمکشی کردن مخالفین دولتشون و این اصلا خبر خوبی نیست و اون تصور و انتظاری که از این گروه خیلی داشتن رو زیر سوال میبره و
ببینیم که اوضاع چجوری پیش میره. همه اینجا نگران هستن و امیدوارن که اوضاع آروم بشه و به جنگ داخلی و درگیری بیشتر کشیده نشه. So in this one, they cook the soup. They add chemical materials and they add olive oil to this to cook the soup. خب اومدم کارخونه صابونای معروف حلب. اینجا یه صابونای درست میکنن با روغن زیتون که خیلی معروفه و توی این کارخونه که الان اومدیم این صابونا رو درست میکنن. تو اون ظرف بزرگی که دیدی روغن زیتون رو میریزن با یه سری مواد شیمیایی، در حقیقت توضیح نداد چی، و گیاه لورل که نمیدونم اسم خاصی به فارسی داره یا نه، و اونجا میپزنش حسابی و از اونجا از یه سری لوله ها وارد قسمت های دیگه میشه. اینجا که راه میری بوی خیلی بوی صابون الپو میاد. So the cooked result, it's gonna be moved to this area through pipes. They put it like this just to cut it and to dry it. اون صابونایی که پایین پخته میشه رو با لوله میارن اینجا، پخش میشه، میمونه تا خشک بشه و بریده بشه. It keep it for 5 to 6 hours to dry a little bit, but it's still soft, so they can cut it by this materials. They stamp it piece by piece to each piece. صابونایی که نیمه خشک شدن اینا رو مثل کفش میپوشن، روش راه میرن و بعد دونه دونه هر یک صابون رو مهر کارخونه رو بهش میذارن. اینا همه صابونه. عجب بوی میاد اینجا. این ظرفایی که پایین دیدیم و سالی 30 یا 40 بار پرش میکنن. صابونایی که خوش میشه اینجوری بسته بسته میذارن تا کاملا خوش بشه و تاریخ میزنن. هرچی این صابونا قدیمی تر باشه ارزشش بیشتره و صابونه بهتر میشه. جا میفته مثل که He closed the factory for 10 years during the war, and he reopened this factory only by, like I remember, by 4 years. 4 years from now. Why is Lorel soup is only in Aleppo? Limitedly in Aleppo. We can't make it in Damascus. We can't make it in the coastal area. We can't make it anywhere because of the climate of Aleppo. The Lorel soup to dry, it needs dry weather, like specifically like in Aleppo. It can't be like too dry in the eastern part of Syria, and it can't be like it can't handle the humidity of the coastal area too. So the climate in Aleppo is the perfect one for the Lorel soup. این صابون حلب خیلی توی دنیا معروفه، به خیلی جا میفرستنش و فقط اینجا توی سوریه میتونن درستش کنن به خاطر شرایط آب و هوایی که داره. خوش شدن و آماده شدن این صابون تو آب و هوای اینجا فقط امکانش هست. 400 ساله که توی همین لوکیشن این کارخونه وجود داره و صابون توش درست میکنن. کارخونه صابون‌های معروف حلب یک بوی از صابون و تاریخ اینجا میاد که میخوای همین رو بپری همون کنی. منم امروز ست کردم با صابون‌های روغن زیتون و لورل. جاتون خالی در میلیون ها تیکه صابون. اینجا هم دیگه یکم کامرشالش کردن، رنگا و بوهای مختلف. Smell this if you want. يعني عدت روايح. هلا هي ريحة المسك، هذا ريحة مسك الطعام، هذا مسك